آیا به آراگون تکاور تنهامون فکر کردید که چه رازهایی داره و چه شخصیتی داره؟ پس با پارت اول این ویدیو با کانال سارامون همراه باشید. اول بزن بریم یه تریلر ببینیم، بعدش برگردیم سراغ معرفی آراگون و رازهای اون. میخوام بگم آراگون کیه؟ تو آغاز عصر دوم و پادشاهی مردان جزیره نومنور در غرب سواحل سرزمین میانه، جایی که اولین پادشاهی نومنورها مردی به نام الروز تأسیس میکنه، برادر دیگرش الرون ریوندل رو تأسیس میکنه. در حالی که الرون زندگی جاودانه رو انتخاب کرد، برادر دیگرش الروز تصمیم میگیره که زندگی خودشو به عنوان یه مرد فانی ادامه بده. الروز اولین سلسله طولانی مدت پادشاهی رو تأسیس میکنه که برای بیش از 3000 سال بر نومنور حکومت میکرد. پس از اینکه جزیره اونا به دلیل حیله ارباب تاریکی نابود و در میان امواج دریا غرق میشه، به صورت پراکنده تحت عنوان تکاوران دونه‌دان بر مردم حکومت می‌کردند. تو گندور و هزاران سال قبل از وقوع ماجراهای ارباب حلقه ها، آخرین پادشاه از وارثان نومنور میمیره و چون وارثی نداشته، مباشر یا کارگزاری انتخاب میشه تا وظیفه نگهداری از تاج و تخت رو بر عهده بگیره تا سرانجام روزی وارث قانونی از راه برسه و سلطنت خودش رو آغاز کنه. در شمال مباشرانی وجود نداشتن که به صورت طولانی مدت این وظیفه رو به عهده بگیرن و به همین خاطر پادشاهی آرنور به صورت کامل نابود میشه. در واکنشی به این اتفاق، اعضای بازمانده از خاندان سلطنتی و فرزندان اونا به صورت نصفه و نیمه در تبعید زندگی میکردن که از اونا با عنوان تکاوران شمال یا سرداران دونه‌دان یاد میشه. تحت این نام جدید، سرداران بر باقی مانده پراکنده مردم خود حکومت میکردن و بی سر و صدا با ارباب تاریکی میجنگیدن. با شروع قرن آخر دوران سوم، والدین آراگون یعنی آراتورن و گیراین ازدواج میکنن و یه سال بعد اولین فرزند اونا یعنی آراگون دوم متولد میشه. 2 سال بعد از تولدش، پدرش در حالی که به پسران الرون در نبرد با اورکا کمک میکرد، هدف اصابت تیر قرار میگیره و جونشو از دست میده.
حالا آراگون کوچیک عنوان وارث جدید تاج و تخت پادشاهی گندور و آنور رو از آن خود میکنه. در حالت عادی این موقعیت فوق‌العاده‌ای نیست، چون مردمش نمیتونن به خوبی از کودک مراقبت کنن و سارون هم که خدمتکاران مکاری داره که به صورت خاص اعضای خاندان سلطنتی رو هدف قرار میدادن و به دنبال کشتن اونا بودن. بنابراین الرون آراگون رو به عنوان پسرخونش انتخاب میکنه و اونو با خودش به ریوندل میبره و با مهر و محبت بزرگ میکنه. وقتی آراگون 20 ساله میشه، الرون احساس میکنه که الان زمان خوبیه که از گذشته صحبت بکنه و اونو آماده قبول مسئولیت و انجام وظایفش به عنوان وارث تاج و تخت پادشاهی بکنه. تو اون زمان بالاخره نام و عنوان واقعی آراگون براش فاش میشه. وقتی الرون از تاریخچه خانوادگی و میراث قدرتمند آراگون صحبت میکنه و راز هویت واقعیشو برای آراگون افشا میکنه، از فرصت استفاده میکنه و بخشی از میراث رو هم به اون میده. و چه چیزی مهمتر از تکه های خرد شده نارسیس، شمشیری که برای هزاران سال جزئی از میراث اجداد آراگون بوده. دلیل اهمیت این شمشیر شکسته چندان ارتباطی با قدرت اون در میدان مبارزه نداره. شاید دلیل اصلیش اینه که ایسیلدور از همون شمشیر در میدان نبرد خودش با ارباب تاریکی استفاده کرده. بر اساس اونچه در کتاب‌های تاریخی اومده، نارسیس شمشیری بود که انگشت سارون که حلقه قدرت در اون بود رو قطع کرد. الندیل از اجداد آراگون هم در نبردی با سارون از همون شمشیر استفاده کرده بود، هرچند بخت و اقبال باهاش یار نبود و در نبرد شکست بخوره و شمشیر هم شکسته بود. با این حال پسر الندیل یعنی ایسیلدور قطعات شکسته رو در کنار هم قرار داده بود تا به این ناامیدی غلبه کنه و اینجوری بود که انگشت سارون رو قطع و حلقه قدرت رو ازش گرفت. پس از اون بود که تکه های شمشیر همچون دارایی ارزشمند در خاندان سلطنتی حفظ شده و این بار نوبت آراگون بود که با استفاده از این یادگاری اجدادی یک بار دیگه سارون رو شکست بده. در سن 20 سالگی آراگون جوان برای خودش اسم و رسم خوبی دست و پا کرده بود. اون به عنوان جنگجوی دلاور به شهرت میرسه و به تازگی متوجه شده بود که وارث دو تاج و تخت پادشاهی گندور و آنور هستش. یه روز بعد از اینکه الرون راز هویت واقعیش رو براش افشا میکنه، مرد جوان به جنگل میره تا کمی قدم بزنه. اونجا برای اولین بار با بانوی الفی جوان که تا به حال ندیده بود روبرو میشه. آراگون خودش رو معرفی میکنه و همون زمان متوجه میشه که اون آرون دختر الرون هستش، بانوی جذاب که دست بر غذا از خویشاوندان دور اون هم به حساب میاد. در زمان ملاقات اونا آرون 3000 سن داشت و یکی از زیباترین دوشیزگان الفی بود که تا اون زمان در سراسر سرزمین میانه زندگی میکردن. اگر تفاوت سنی بین این دو رو کنار بذاریم، در کل نه مادرش و نه الرون از این اتفاق به خاطر تفاوت سنی و نژادیش خوشحال نمیشن. با این حال الف دانا به آراگون میگه بهتره برای مدتی این موضوع رو مخفی بکنه. مرد جوان هم خیلی بی سر و صدا ریوندل رو در اولین فرصت ترک میکنه. وقتی که آراگون ریوندل رو ترک میکنه، سفری به سمت مناطق وحشی‌تر سرزمین میانه رو آغاز میکنه. اون چند دهه آینده از عمر خودش رو صرف توسعه مهارتاش به عنوان یه تکاور میکنه و ذره ذره به شهرت خودش به عنوان یه جنگجوی قدرتمند و رهبری فرزانه میافزایه.
با این حال قبل از اینکه بخوای روی این بخش از زندگی اون بیشتر از اندازه تمرکز کنی، بد نیست نگاهی به دوستی داشته باشیم که در اولین سفرهای خودش تجربه کرد. آراگون تنها پس از گذشت چند سال از آغاز سفراش با گاندالف خاکستری ملاقات میکنه. جادوگر و پادشاه در تبعید خیلی زود به دوستانی متحد تبدیل میشن و حتی چند سفر مشترک رو هم تجربه میکنن. در اون دوران آراگون یک جنگجوی خوب بوده، اما همراهی اون با گاندالف باعث میشه که مرد جوان خرد زیادی هم بیاموزه. سرانجام پس از مدتی از تعداد سفرهای مشترک اونا کاسته میشه، اما در عوض دوستی عمیق و پایدار اونا سالیان سال به طول میانجامه. زمانی که اونا دوباره شونه به شونه در کنار هم قرار میگیرن، یعنی همون دورانی که اتفاقات ارباب حلقه ها در حال وقوع هستش. در حالی که ایده داشتن یه جادوگر به عنوان دوست و متحد یه امتیاز عالی برای هر کسیه که زندگی و گشت و گذار در طبیعت رو برگزیده، اما باز هم آراگون دوست داره راه خودشو بره. این میل و علاقه اون در نهایت باعث شکل‌گیری دو فرصت سیر و سفری بسیار معروف در زندگی آراگون جوان میشه. اولین بار اون به روحان سفر میکنه که البته ربطی به پادشاهی شاه تئوده نداره. اولین بازدید آراگون از مزارع سبز روحان در زمان پادشاهی پدر شاه تئوده یعنی تنگل اتفاق میفته که البته اطلاعات ما در مورد اقدامات اون چندان زیاد نیست. تو نسخه پیوست کتاب بازگشت پادشاه اومده که تو اون زمان آراگون در ارتش تنگل جنگیده. به علاوه در کتاب دو برج و زمانی که آراگون با ایومر صحبت میکنه به مرد جوان میگه که اون قبلا بیش از یک بار در این سرزمین بوده و با میزبان روحیریم ها سواری کرده، هرچند با نامی دیگه و در پوششی متفاوت. اون همچنین اضافه میکنه که در اون دوران با ایومون پدر ایومر و همچنین با تئوده پسر تنگل هم صحبت بوده. همچنین آراگون در کتاب بازگشت پادشاه به ایوین میگه من بیش از اون که شما در این سرزمین متولد شده و از قدم زدن در آن لذت ببرید اینجا قدم زدم. با این حال بیشتر زمانی که آراگون جوان در روحان گذرون و تا زمانی که به سمت جنوب و گندور حرکت کرد اتفاق خاصی رخ نداد. این سفر شاید از این جهت مهم باشه که اون 10 سال قبل از اون که ماجرای ارباب حلقه ها رخ بده از پادشاهی دیدن کرده که سرانجام روزی بر اون حکومت میکرده. هرچند این بار هم اون نه با نام واقعی خودش که تحت عنوان و پوششی دیگری به گندور سفر کرد. خب این از بخش اول معرفی آراگون و رازهاش. توی ویدیو بعدی به بقیه ماجراجویی و رازهای آراگون میپردازم. تا یه ویدیو دیگه دوستتون دارم. خدافظ.